علم از همون روز اول با خرافات مشکل داشته و هیچ وقت سر سازگاری پیدا نکرده. یه چیزایی مثل فالگیری و پیشگویی آینده هیچ وقت توی علم جایی نداشته، اما ما یه مدل پیش بینی داریم که توی علم اتفاقا خیلی جایگاه داره و کسایی که دسترسی بهش دارن تبدیل به اسطوره‌های علمی میشن. این آدما با مشاهده دقیق پدیده ها، مطالعه نظریات موجود و همینطور شهود و بینش عمیقی که توی ذهنشون جریان داره، یه سری اتفاقات آینده علم رو پیش بینی میکنن که میخوایم توی این ویدیو به این بپردازیم یکی از بزرگترین این آدمان اولا چی رو پیش بینی کرد و در درجه بعدی چقدر محکم و بدون توجه به جریانهای موجود پاش وایساد و به نتیجه رسوندش. با من همراه باشید. درود به همتون و ماچ به کلتون. به کوانتا ویژن خوش اومدین. من رامون هستم با 0 به جای او. تو ویدیوی مربوط به نظریه اتمی بور توضیح دادم که محاسبات ریاضی این مدل سیاره‌ای خودش رو چطور با الهام از اندازه حرکت زاویه‌ای، یعنی کاری که کوپرنیک و کپلر برای منظومه شمسی انجام داده بودن، پیش برد. نظریهش از این قرار بود که الکترون هایی که دور هسته در فاصله های مشخصی حرکت میکنن فقط میتونن توی همین فواصل وجود داشته باشن و اون وسط نمیتونن حضور داشته باشن. اسم اینا رو گذاشت مدارهای مانا و این عامل H یا ثابت پلانک که عامل کوانتوم هست و یه جورایی تو همه روابط کوانتومی سر و کلش پیدا میشه رو اونجا پیدا کرد. و البته یه چیز دیگه هم اونجا سر و کلش پیدا شد توی روابط که همون دوپی معروف خودمون بود، یا 360 درجه‌ای که یه دایره تو مثلثات دور میزنه. احتمالاً اینو دیگه همه کسایی که حتی خیلی ریاضیات پیشرفته هم نخونده باشن میدونن که پی 180 درجه است و 2p 360 درجه، یعنی برمیگردیم به نقطه اولمون. بور هر کاری میکرد این عامل 2p رو نمیتونست توجیه کنه و نمیفهمید که این از کجا پیدا شده. من صرفا برای اینکه ویدیومون حالت کمی و علمی تری پیدا کنه این رابطه رو اینجا نوشتم. اصلا هیچ نیازی هم نیست که شما بخواید بفهمید که چیه. فقط در این حد بدونید که این رابطه داره حرکت این الکترون ها رو توی مدارهای دایره‌ای به دور هسته تشریح میکنه. همین. نکته مهم این رابطه یکی وجود ثابت پلانکه و یکی دیگهش این دوپی که میخوایم در ادامه بهش بپردازیم و بفهمیم که منشأش کجاست. از اینجا به بعد ویدیو مربوط میشه به همون داستان پیشگویی و قدرت شهود نیلز بور. دقت کنید که اون موقع هنوز نه تابع موجی وجود داشت و نه نظریه احتمالی و فیزیکدانا فقط با تکیه بر شواهدی که داشتن میتونستن رفتار اتم ها رو مثل بقیه پدیده ها بخونن و توصیف کنن. و این توصیفی که بور از پدیده اتم داد از این لحاظ خیلی جذاب و متمایزه که با کل نگرش مکانیکی که اون موقع وجود داشت ناسازگار بود. یه آدمی از بیرون از سیستم اومده بود و داشت یه مدلی رو ارائه میداد که این پدیده رو به خوبی توصیف میکرد ولی هیچ کس نمیفهمید داره چی میگه. علاوه بر این خودش هم دچار سردرگمیایی بود و مدام توی این توصیف و ربط دادنش به دنیای واقعی شکست میخورد. ولی نکته ماجرا در مورد شخصیت‌های قدرتمندی مثل بور اینه که هیچ وقت کم نمی آورد. و یه ویژگی خیلی جالب دیگه هم که داشت این بود که تمام ابعاد دیگه زندگیش تحت شعاع این ماجرا قرار داشت. اگه تا اینجای ویدیو رو دوست داشتین و کلاً به مباحث علمی علاقه دارین و مخصوصاً با نوع بیان ساده و خودمونی که من سعی میکنم توضیح بدم لطفاً سابسکرایب کنین. ضمناً لایک و کامنت هم فراموش نشه. حتماً برام نظراتتون رو بنویسین.
بور این رابطه رو یه جورایی از دل هیچی در آورد. یعنی هیچ معادلی توی طبیعت غیر از همون منظومه شمسی براش وجود نداشت که تازه اونم توش این المان کوانتومی وجود نداشت و نمیگفت که سیارات فقط میتونن توی مدارهای خاصی دور خورشید بچرخن و این وسطا مجاز نیستن. این قسمت ماجرا یه جورایی همه رو داشت اذیت میکرد، از جمله خودشو. واسه همین کمر همتو بست و خیلی سفت‌تر شروع کرد به مطالعات بیشتر و عمیق‌تر و پرورش دادن شاگردایی که بتونن این مطالعات رو هی بیشتر پیش ببرن. یه اتفاقی چند سال بعد توی فرانسه افتاد. یه دانشجوی دکترای فیزیک که اتفاقاً یه شاهزاده فرانسوی هم بود به اسم موسیو لویی دوبروی. لهجه فرانسوی من قشنگه نه؟ ایشون توی تز دکتراش خیلی متمرکز شده بود روی مفهوم فوتون انیشتین و این رابطه E = HF و اینکه این فوتون ها چی هستن و رابطه انرژی با فرکانس توی اینا چیه. چون فرکانس یه خاصیت موجیه و باید توی نظریه موجی نور خودش رو نشون بده، ولی اینجا توی نظریه ذره‌ای داشت خودش رو نشون میداد. دوبروی با یه مقدار تحقیق و تفحص بیشتر و اون هم با استفاده از شهود خاص خودش به یه چیز جدیدی پی برد. اینکه تنها نور نیست که ماهیت دوگانه ذره‌ای و موجی از خودش نشون میده، بلکه تمام ذراتی که وجود دارن من جمله الکترون، پروتون، نوترون و هر ذره دیگه‌ای که دنیای اطراف ما رو تشکیل داده یه موجی همراه خودشون دارن که دوبروی اسم اونو گذاشت موج راهنما. دوبروی یه جورایی نشون داد که ذرات انگار یه روحی دارن، به این معنا که وقتی به موانع میرسن صرفاً به طور کامل بر نمیگردن، بلکه یه مقداریشون ممکنه از مانع عبور کنه، مثل قصه ها و فیلم هایی که توشون روح داریم از توی دیوار رد میشن. لویی دوبروی برای تشریح نظریش از یه مفهوم استفاده کرد به اسم گروه موج. گروه همونطور که از اسمش معلومه گروهی از امواج رو شامل میشه که هر کدوم سرعت فاز خودشون رو دارن، ولی مجموعه این امواج یه سرعتی داره به اسم سرعت گروه که مربوط به اون ذره‌ای میشه که این گروه موج هدایتش میکنن. همینطوری مرزهایی که محدوده این گروه موج رو مشخص میکنه همون مرزهای ناحیه استحکام یافته یه ذره است، اگه ذره رو کروی فرض کنیم. به این ترتیب دوبروی اومد خاصیت موجی و ذره‌ای رو که مدت‌ها بود ذهن دانشمندا رو به خودش مشغول کرده بود به همدیگه ربط داد و یه رابطه‌ای براش پیدا کرد به این شکل که این طول موجه و این اندازه حرکته. خب همونطور که مشخصه طول موج یه خاصیتی مربوط به امواج و اندازه حرکت که حاصل ضرب جرم ضرب در سرعته یه خاصیتی مربوط به ذرات. دوبروی یه کار جالب دیگه هم توی تز دکتراش انجام داد. این رابطه رو یه جورایی با این رابطه انیشتین که همه میدونیمش E = mc2 تلفیق کرد و بعد با جاگذاری طول موج از رابطه‌ای که خودش به دست آورده بود به این رابطه‌ای که نیلز بور بهش رسیده بود رسید. اینجاست که اون قدرت پیشگویی نیلز بور خودشو نشون میده. بدون اینکه خبر از این کشف مهم در آینده داشته باشه، این رابطه رو صرفاً از داشته‌های اون موقع به دست آورده بود و مهمتر از اون این که علیرغم مخالفت‌هایی که باهاش میشد روش اصرار میکرد تا اینکه با شاهکار دوبروی رابطه بور اثبات شد. حالا این رابطه چی داره میگه؟ یه جورایی توجیه همین حرکت الکترون ها به دور هسته است که فقط میتونن روی یک مدارهای خاصی قرار بگیرن. این رابطه داره به ما میگه چرا اینا فقط تو این مدارها میتونن قرار بگیرن. لایک و کامنت فراموش نشه. حتما برام نظراتتون رو بنویسین. خب طبق چیزی که دوبروی به دست آورده بود، این الکترون هایی که دور هسته میچرخن هر کدومشون باید یه موج راهنما داشته باشن که البته بعداً میفهمیم این موج راهنما نیست بلکه موج احتمالاتیه که این موجه باید یه تعداد خاصی طول موج روی این مسیر حرکتش داشته باشه دیگه. یعنی باید توی
پایین ترین مدار شامل یک طول موج باشه و روی مدارهای بالاتر به ترتیب 2 تا 3 تا 4 تا و الی آخر. بنابراین برای حرکت روی این مدار این الکترون نمیتونه شامل مثلا 2 تا و نصفی از این طول موج باشه یا یه عدد اعشاری از این طول موج، چون به هر حال یه موجه و باید یه تعداد طول موج خاصی بگذره تا این بتونه یه شکل پوسته کروی خاص خودشو داشته باشه. به همین ترتیب برای مدارهای بعدی یه تعداد طول موج خاصی باید طی بشه تا یک الکترون بتونه روی اون مدار حرکت کنه و حضور داشته باشه. حالا مشخص شد که چرا الکترون این وسط نمیتونه باشه، چون این وسط جایی نیست که این تعداد خاص طول موج رو بتونه در بر بگیره، تعدادی که با عدد n یا همون عدد اول کوانتومی نیلز بور بهش رسیده بود. با این کشف عجیب دوبروی ولوله عجیبی در مکانیک کوانتومی برپا شد. همه کسایی که تا اون موقع پیشبینی‌های بور رو جدی نمی‌گرفتن به صرافت افتادن که بتونن یه توصیف طبیعی برای نظریش پیدا کنن و از اینجا به بعد بود که پدر مکانیک کوانتومی وارد مأموریت غیر ممکن شد: شناسوندن کوانتوم جدید و همینطور پرورش دادن افکاری که بتونن این نظریه جدید رو به دنیا بشناسونن. یه ویدیو دارم که کار دوبروی رو به طور کامل تو شرح دادم و اینجا لینکشو میذارم، میتونید ببینید. اتفاقاً با دیدن این ویدیو خیلی چیزا دستتون میاد. بعد از این اتفاق در عرض 1 سال چند تا نظریه کوانتومی جدید تدوین شد که یکیش توسط شرودینگر انجام شد، یکیش توسط هایزنبرگ و یکیش توسط دیراک که یکی یکی اینا رو تو ویدیوهای مختلف بهشون میپردازیم. من قبلا توی این ویدیو در مورد نیلز بور و نظریه اتمی حیرت انگیزش به صورت مفصل توضیح دادم. اگه ببینینش خیلی چیزا دستتون میاد. یه خلاصه ای ازش بهتون میگم. مدل سیاره‌ای اتم قبل از بور و توسط آقای رادرفورد پیشنهاد شده بود که خیلی مشکلات داشت. از جمله اینکه این الکترونی که اینجاست چرا سقوط نمی‌کنه توی هسته با توجه به اینکه بار منفی داره و هسته دارای بار مثبت هست و باید اینا جذب همدیگه بشن. دومیش این که این به عنوان یک ذره باردار که شتاب پیدا می‌کنه توی حرکت دایره‌ای باید تابش‌هایی گسیل کنه و بعد از یه مدت انرژیشو از دست بده و سقوط کنه، ولی این اتفاقا هیچ کدوم نمیفته و اتم هایی که مواد رو تشکیل دادن خیلی محکم و منسجم سر جاشون وایسادن. نیلز بور خیلی به این شباهت نظریه اتمی رادرفورد با منظومه شمسی دقت کرد و کشف ها و کاوش هایی که قبلا توسط کوپرنیک و گالیله و یوهانس کپلر و دیگران تو قرنای 15-16 میلادی در مورد جاذبه و حرکت سیارات به دور خورشید انجام شده بود، اینا رو به دقت مطالعه کرد. علاوه بر این طیف هایی که از عناصر مختلف اون موقع به دست اومده بود رو مدام مطالعه می‌کرد و جدا از اینها توجهش معطوف به یه رابطه خیلی معروفی بود که اون موقع تازه کشف شده بود: رابطه انرژی با فرکانس. چیزی که ماکس پلانک با تعریف کوانتا اون رو به دست آورده بود و اینشتین با تعریف فوتون اون رو بسط داده بود به نور. جدا از اون خیلی به جدول عناصر مندلیوف و رفتارهایی که اتم‌ها توی تناوب‌های مختلف نشون میدادن توجه میکرد و البته به نتیجه‌گیری‌های جذابی هم رسید که من توی این ویدیو کامل و مفصل توضیحش دادم. در نتیجه همه این مطالعات و دقت هایی که کرده بود و همینطور به کارگیری شهودی که اون موقع خیلی‌ها نداشتن، نظریه اتمی خودش رو ابداع کرد و مکانیک کوانتوم رو وارد فاز جدیدی کرد. اگه این ویدیو رو دوست داشتین لطفاً لایک رو بزنین، حتما نظراتتون رو برام کامنت کنین که بتونم نحوه ارائه‌مو بهبود بدم و ضمناً اگه تا الان کانال رو دنبال نکردین سابسکرایب رو بزنین، اون زنگوله بغلش رو هم فعال کنین که ویدیوهای بعدی رو هم در جریان قرار بگیرید.